سرخط مهمترین ها. بازگشت دیپلمات های هندی به افغانستان. وزارت خارجه هند میگوید دیپلمات های این کشور به سفارت هند در کابل بازگشت کردند. هند به زیر پوشش کمک بشری اصلا میخواهد که یک حضور استخباراتی داشته باشد. کمک 150 میلیون دلاری آمریکا به افغانستان. اداره توسعه جهانی آمریکا از کمک 150 میلیون دلاری این کشور در بخش‌های گوناگون خبر داده است. کمک‌های اولیه‌ای که می‌آیند از سوی سازمان‌ها و بعضی از کشورها نیز به گونه مقطعی و کوتاه‌مدت برای مردم ما خوب است. راهپیمایی خیابانی زنان در شهر کابل. شماری از زنان معترض در کابل با شعار نان، کار و آزادی خواستار رعایت حقوق بشر از سوی امارت اسلامی شدند. نابرابری جنسیتی و حذف زنان از ادارات دولتی به صورت سیستماتیکی در یک سال ادامه داشته. و اینکه هشدار روسیه به آمریکا. روسیه به آمریکا هشدار داده که اگر روسیه به عنوان دولت حامی هراس افغانی شناخته شود، روابط دو کشور آسیب می‌بیند. سلام و وقتتان بخیر. به مجموع خبری ساعت 5:30 از تلویزیون یک با من موسا محمدی خوش آمدید. جی شنکر وزیر خارجه هند از فرستادن گروه از دیپلمات‌های این کشور به افغانستان خبر داده است. وزیر خارجه هند اما گفته که در میان این دیپلمات‌ها سفیر این کشور حضور ندارد. این وزارت همچنان با اشاره به تاریخ طولانی تعامل سیاسی میان افغانستان و هند از تداوم همکاری با مردم افغانستان خبر داده است. در این مورد ایمرل سیار گزارش می دهد. تصمیم برای برگشت دیپلمات های هندی به سفارت این کشور در افغانستان. وزارت خارجه هند گفته که برخی دیپلمات های این کشور به کابل رفتند. جی شنکر وزیر امور خارجه هند روز گذشته در یک نشست خبری گفته که گروهی از دیپلمات های هندی به کابل سفر کرده که در این میان سفیر هند برای افغانستان حضور ندارد. وزارت خارجه هند همچنان با اشاره به تاریخ طولانی تعامل میان افغانستان و هند از تداوم همکاری ها با مردم افغانستان خبر داده است. هند به زیر پوشش کمک بشری اصلا میخواهد که یک حضور استخباراتی داشته باشد در افغانستان و کسانی که در سفارتش کار میکنن وظایف استخباراتی هم میداشته باشد. وزارت خارجه کشور هم از این اقدام هند استقبال کرده و اطمینان داده که امنیت دیپلمات ها را تامین خواهد کرد. امارت اسلامی افغانستان از این اقدام هند که می خواهد سطح نمایندگی دیپلماتیک سفارت خود در کابل را افزایش دهد، قدردانی می کند. ما در پهلوی روابط دیپلماتیک در تامین امنیت نیز همکاری می کنیم. پس از سقوط جمهوریت، هند دروازه سفارت خود در افغانستان را بست، اما در ماه‌های پسین روابط کابل دهلی جدید وارد فصل تازه شده است. شماری از زنان معترض بار دیگر در کابل با مناسبت یک سالگی سقوط جمهوریت و روی کار آمدن امارت اسلامی راهپیمایی خیابانی با شعار نان، کار و آزادی براه انداختند. این بانوان به دلیل آنچه محدودیت های سختگیرانه حکومت کنونی می خوانند به جاده ها آمده و خواهان بازگشایی مکاتب دخترانه و رعایت حقوق زنان از جمله حق آموزش و کار شدند. همزمان کارشناسان سازمان ملل از آینده تاریک افغانستان هشدار داده و از جهان خواسته تا تلاششان را برای ترغیب امارت اسلامی به رعایت حقوق بشر افزایش دهند. در این مورد سهیلا یوسفی گزارش می‌دهد. پس از ماها اعتراض در مکان‌های سربسته، بار دیگر زنان صدا بلند کردند و بجاده ها ریختند. در آستانه یک سالگی حکومت کنونی، یک بار دیگر بانوان معترض در کابل با شعار نان، کار و آزادی به جاده ها برآمدند. اینان میگویند با آنکه یک سال از حکومت امارت در افغانستان سپری شد، اما تا هنوز دروازه مکتب ها بر روی دختران بسته است. نابرابری جنسیتی و حذف زنان از ادارات دولتی به صورت سیستماتیکی در یک سال ادامه داشته.
این بانوان معترض ادعا می کنند که در یک سال گذشته محدودیت های سخت گیرانه بالای آنان وضع شده و از حق آموزش و کار محرومند. تمام هدفشان این است تا زنان افغانستانی را حذف کنند. در کابینه مرسلانهشان هیچ نماینده از زن از زنان افغان دیده نمی شود. تا به حال 29 اعلامیه به خاطر خانم ها صادر کردند و زنان افغان از امی خاطر به پا خیستند تا بر هدفشان نرسند. زنان افغان دست از مبارزه بر نمی دارند. این اعتراض ها اما با شلیک های هوایی نیروهای امارت اسلامی برهم زده شد. در سوی دیگر شمار از بانوان افغانستان در پاکستان در یک راهپیمایی خواستار تامین حقوقشان شدند. ما امروز اعتراضات داشتیم اما طالبا سر ما فرق کردن، کلی ما را تید و پراکنده کردن. فعلا ما در یک دواخانه است، نمیشه بیا خواهد وقتی که دواخانه است اینجا ما هستیم. همه که برای اینجا بندی کردن راهپیمایی امروز زنان مقتدر افغانستان، زنانی که در خط نخست مبارزه عدالت خواهی هستند، بار دیگر توسط گروه طالبان به خشونت کشانیده شد. در همین حال شمار از کارشناسان سازمان ملل و نماینده ویژه آمریکا در امور زنان در افغانستان در گفتگوی با فعالان حقوق زن از وضعیت حقوق بشری در کشور ابراز نگرانی کردند. کارشناسان سازمان ملل از جامعه جهانی خواسته تا تلاش‌هایشان را برای ترغیب امارت اسلامی به رعایت حقوق بشری بیشتر کنند. من مفتخرم که با زنان افغان به عنوان بخش از روند مشورتی ایالات متحده که در ماه جولای توسط انتونی بلینکن راه اندازی شد ملاقات کنم. آنها پیشنهادهای را برای پاسخگویی صلح فراگیر، ثبات اقتصادی و حقوق بشری در افغانستان را به اشتراک گذاشتند. اجازه باید وقت کول شی چه میرمن کار وکری، تعلیم وکری، په اجتماع کې برخه واخلی و هم در رقم دی حکومت داره برخه هم ووسی. با آنکه نزدیک به یک سال از روی کار آمدن امارت اسلامی میگذرد، اما تا هنوز سرنوشت دختران دانش آموز بالاتر از صنف ششم روشن نشده است. امارت اسلامی اما میگوید که متعهد به رعایت حقوق تمام شهروندان کشور است. اداره توسعه جهانی آمریکا از کمک 150 میلیون دلاری برای حمایت از آموزش و مسئولیت غذایی در افغانستان خبر داده است. این اداره گفته است که 30 میلیون دلار از پولهای کمک شده برای برابری جنسیتی و توانمندسازی زنان در افغانستان اختصاص خواهد یافت. از سوی هم صندوق وجهی سازمان ملل متحد برای کودکان هم گفته است که از آغاز سال 2021 تا کنون برای بیش از 100 هزار تن در افغانستان کمک های نقدی صورت گرفته است. نوید صمدی در این مورد گزارش می دهد. ادامه کمک های بشر دوستانه و نگرانی جهان از بحران اقتصادی و حقوق زنان و دختران در افغانستان. اداره انکشافی بین المللی ایالات متحده آمریکا یا USAID با نشر اعلامیه از کمک 150 میلیون دلار برای حمایت از آموزش و مسئولیت غذایی در افغانستان خبر داده است. این اداره گفته است که 30 میلیون دلار از پولهای کمک شده تنها برای برابری جنسیتی و توانمندسازی زنان اختصاص خواهد یافت. از آنجایی که بانوان و دختران در افغانستان با افزایش خشونت‌های جنسیتی روبرو هستند، با این کمک‌های مالی، اسکان رایگان و مطمئن برای بانوان و دخترانی که از خشونت جان سالم به در برده‌اند، کمک‌های حقوقی و مراقبت‌های بهداشتی فراهم می‌شود. از حکومت سرپرست میخواهیم تا از این کمک های بشر دوستانه نظارت درست انجام دهن و در ضمن برای کسانی که واجد شرایط کاری هستند زمینه کار را فراهم کنند. در اعلامیه همچنان آمده است که از طریق کمک های جدید اداره انکشافی ایالات متحده و یونسف به صدها هزار افغان کمک مالی خواهد شد. از سوی هم صندوق وجهی سازمان ملل متحد برای کودکان یا یونسف در صفحه تویترش نوشته که از ماه آگست 2021 به این طرف با بیش از 100 هزار تن کمک نقدی کرده است. ما از آگست 2021 برای 135 هزار خانواده در افغانستان پول نقد بدون هیچ گونه قید و شرط فراهم کرده ایم. همزمان با این سازمان بین المللی کمک رسان می گوید که دستاوردهای انکشافی شهروندان افغانستان
پس از حاکم شدن امارات اسلامی در معرض خطر قرار دارد. سازمان بین المللی کمک رسان تصریح کرده است که وضعیت کودکان در مواجهه با آنچه که برخی به عنوان بدترین بحران بشردوستانه در جهان شناخته می شود، بیش از هر زمان دیگر در افغانستان مخاطره آمیز است. نبود ظرفیت و توانمندی لازم اقتصادی در داخل افغانستان و از طرف دیگر نداشتن اعتماد کافی دستگاه حاکم در کشور در نزد کشورهای جهان باعث شده است که بحران اقتصادی در افغانستان به یک امر نسبتاً غیر قابل کنترل مبدل شود و با گذشت هر روز این بحران مسیر خود را به طرف تبدیل شدن به یک فاجعه کلان اقتصادی بپیماید. امارت اسلامی هم از کمک های بشر دوستانه برای افغانستان از سوی جهان استقبال می کند. کمک های اولیه که می آیند از سوی سازمان ها و بعضی از کشورها نیز به گونه مقطعی و کوتاه مدت برای مردم ما خوب هستند، گام های خوب هستند، ولی در کل ما در تلاش ازی هستیم که کشور ما از لحاظ اقتصادی به پای خود استاد شوه و زیربناهای آن ساخته شوه. این در حالی می باشد که جهان و کشورها همواره از وضعیت بد اقتصادی در افغانستان به خصوص وضعیت دختران برای آموزش نگرانی کردند. در پی یک انفجار در غرب کابل 4 تن به شمول 2 نیروی امارت اسلامی زخمی شدند. مقام‌های امنیتی در شهر کابل تایید می‌کنند که این انفجار پیش از 6 امروز در برابر دروازه نمایندگی اداره شناسنامه‌های الکترونیکی در ساحه 20 متری دشت برچی رخ داده است. تا هنوز مسئولیت این انفجار را کس یا گروه بر عهده نگرفته است. احمد مسعود رهبر جبهه موسوم به مقاومت ملی میگوید هیچ گزینه دیگر جز مبارزه با امارت اسلامی وجود ندارد. احمد مسعود در گفتگو با شورای اتلانتیک تاکید کرده که تعامل کشورها با امارت اسلامی ریشه در ترس دارد، اما امارت اسلامی تاکید دارد که امنیت در سراسر کشور تامین شده است و تمام جغرافیای افغانستان در کنترل حکومت کنونی قرار دارد. ایمل سیار با جزئیات بیشتر. We proved them that they have not changed. They're still harboring the terrorism. Brutal behavior have not changed. They don't believe in women's rights. They don't believe in other ethnicities' rights. So there is no other option but to resist until they understand and realize. They need to also submit, as all of us, to a legitimate process which brings a legitimate government which is accountable to the people of Afghanistan. And also to the world. احمد مسعود در اظهارات اخیرش که در مورد گزینی آخرین گزینی در برای حل مسائل افغانستان را جنگ و راه جنگ دانسته، این فکر میکنم از کوتاه نظری و دست های عقیبی که جهان غرب در امرشان است و اونا تشنج و جنگ در افغانستان را میخواهند، این علتش امیز شده میتانه. Finding a peaceful them that they have not changed, they are still harboring the. میدانم که چیزی نمیتونم به نام ایو هوشدارایی که فرار میدهد و سخن از رای مبارزه و جنگ میزنه صرف به خاطر امتیازگیری است که اگر طالبا یا امریکا یا کسایی که واقعا کنترل داره و قوت دارن برای از امتیاز بتن و حق بتن چوکی بتن مثل کما به سابق واره. امارت اسلامی خب فعلا در تمام قلمرو کشور حاکم هست. ما کدام تحرک و یا کدام پدیده نمی بینیم که وجود فیزیکی داشته باشه و یک نقطه ثابت در دست خود داشته باشه و نه به کسی اجازه میدیم که امنیت کشور ما را اخلال نماید. و بازم اگر بعضی از افرادی باشه که در ذهنشان میگرده که باز امنیت مردم را اخلال نماید، خوب تر این هست که تجارب و امتحاناتی که قبلا ناکام شده کمیته جهانی صلیب سرخ اعلام کرده که با توجه به میزان بلند نیازمندی به غذا در افغانستان نگران سلامتی آینده بیش از 100 هزار نوزاد است که در یک سال گذشته در کشور متولد شدند. مسئولان
بخش آسیایی نهاد با ابراز نگرانی همچنان گفته که بیش از 50% از جمعیت افغانستان نیازمند کمک‌های بشردوستانه و تخمین زده می‌شود که نزدیک به 20 میلیون تن به شدت در عدم مسئولیت غذایی قرار دارند. سهیلا یوسفی گزارش می‌دهد. نگرانی‌ها از آینده صدها هزار نوزاد در افغانستان. کمیته جهانی صلیب سرخ با نشر بیانیه گفته که با توجه به میزان بلند نیازمندی به غذا در افغانستان، نگران سلامتی آینده بیش از صدها هزار نوزاد است که در یک سال گذشته در کشور تولد شدند. مسئول بخش آسیایی کمیته جهانی صلیب سرخ تاکید کرده که بدون حمایت و سرمایه گذاری فوری سازمانهای جهانی، میلیون ها کودک، زن و مرد در افغانستان با چالش های جدی تهدید کننده در زندگی روبرو خواهند شد. مادران و پدران چه آینده را می توانند برای فرزندان خود و بیش از 100 هزار نوزاد متولد شده در سال جاری ببینند؟ این وظیفه اخلاقی و بشردوستانه ما است که اطمینان حاصل کنیم تا نوزادان افغانستان و خانواده های آنان از کمک های مورد نیاز برخوردار شوند. حکومت و نهادهای توسعه‌ای باید دوباره به افغانستان بازگردند. در این بیانیه آمده که نظام بهداشتی در افغانستان در حال فروپاشی است و پزشکان ماهاست تنخواه دریافت نکرده. دارو و تجهیزات طبی مورد نیاز برای مراقبت در بیمارستان ها در دسترس نیست. این کمیته تاکید دارد که سیستم مراقبت های بهداشتی به حمایت های فوری نیاز دارد. یک سال بدیل سو در این شفاخانه به بیش از 100 هزار نوزاد به دنیا آمدند و ما نگران آینده اینا هستیم، چون مشکلات صحی و اقتصادی که مواجه جان ناس باعث نگرانی ما شده و ما از تمام کشورهای کمک کننده، سازمانهای بشری و سازمانهای انکشافی می خواهیم تا دوباره در افغانستان برگردن و به چالش های موجود پاسخ همجانبه ارائه شود. همزمان این نهاد با ابراز نگرانی گفته که بیش از نیم از جمعیت افغانستان نیازمند کمک های بشر دوستانه هستند و تخمین زده می شود که نزدیک به 20 میلیون تن به شدت در عدم مسئولیت غذایی قرار دارند. مردم افغانستان با مشکلات جدی در قسمت افزایش فقر، سطح بیکاری و دسترسی به کمک های اولی از قبیل مواد غذایی و کمک هایی که به خاطر صحی ضرورت از دست و پنجه نرم می کنند. این در حال است که صندوق وجهی کودکان ملل متحد گزارش داده که از جون 2021 تا جون 2022 آمار کودکان مبتلا به سوی تغذیه شدید در افغانستان 90% افزایش یافته است. همزمان با فرار جوانان از افغانستان پس از روی کار آمدن امارت اسلامی از روز جهانی جوانان در کابل گرامی داشت شد. اشتراک کنندگان در این مراسم از بی‌توجهی به جوانان در دو دهه گذشته از سوی حکومت پیشین و کنونی نگرانی کردند. آنان از جوانان کشور می‌خواهند تا با چالش‌های موجود در کشور مبارزه نمایند و از افغانستان فرار نکنند. گرامی داشت از روز جهانی جوانان در کابل. اینجا شمار از جوانان و آموزگاران دانشگاه های خصوصی و دولتی گرده هم آمدند تا از این روز بین المللی جوانان در کشور گرامداشت نمایند. اشتراک کنندگان در این برنامه از بیتوجهی به جوانان در دو دهه گذشته از سوی حکومت پیشین و فعلی نگرانی کردند. بنسټونا علمی دزگاوی د علم په خپرونه کې تر ټولو اهم کردار ده کی کرتا سی اولاد ساسی آینده د تاسو چوز دلته د افغانستان پاک نظر ورکوي د تاسو چوز د افغانستان د یو ځوان پیغلې په صفت باندې نن تاسو د ځوانانو پر دغه نړیوال ورځ په مناسبت تاسو ته وی ویار یو اوارد ورکول کیږي دا د تعلیم دا د تحصیل دا د علم له برکته ده. همزمان با این شماری دیگر هم از جوانان کشور می خواهد تا در افغانستان بماند و در آبادی کشور سهیم شوند. بله، روز جوان روزی هست که باید این نسل پرتحرک را از نو باور کرد. این که با گفتن جوان را باید درک کرد، جوان را باید شناخت، جوان را باید فهمید و به جوان باید ارزش قائل شد. و از زر پای جوان پله شد تا به قله های بزرگ موفقیت گام بگذارد.
برخی دیگری هم از امارات اسلامی می خواهند تا زمینه های اشتغال زایی را در افغانستان فراهم سازند. ولی ما همه ما و شما می توانیم که دست به دست یکی دیگه خود داده ما این مردم محروم خود این قشر زحمتکش و رنگدیده خود از این مشکلات ما رهایی بتیم و افغانستان نازنین خود با تمام دردها و زخمهایی که در طول پنج دهه جنگی که بوده در افغانستان به شکل تحمیلی بوده که از هر طرف بالایش فشار وارد شده یک مرهم باشیم. با این همه اشتراک کنندگان این برنامه میگوید که زنان و دختران هم مانند مردان می تواند که در عرصه های مختلف از جمله سیاست، اقتصاد و تجارت فعالیت خوبی داشته باشد. و این که در جهان وزارت عدلیه آمریکا اعلام کرده که ماموران FBI در جریان بازرسی از اقامتگاه شخصی دونالد ترامپ رئیس جمهور پیشین این کشور 11 مجموعه از سندهای طبقه بندی شده که برخی از آنها فوق سیری بودند را کشف کردند. همزمان سلمان رشیدی نویسنده معروف هندی تبار بریتانیایی و نویسنده کتاب آیات شیطانی روز گذشته در یک مراسم فرهنگی در نیویورک آمریکا هدف حمله قرار گرفته است. در سوی دیگر خبرگزاری تاس روسیه به نقل از یک مقام ارشد این کشور گزارش داده که روسیه به ایالات متحده هشدار داده که اگر روسیه به عنوان دولت حامی هراس افغانی معرفی شود روابط دیپلماتیک دو کشور به شدت آسیب خواهد دید و حتی ممکن است قطع شود. جزئیات بیشتر در این بسته تصویری. وزارت عدلیه امریکا اعلام کرده که ماموران پلیس فدرال FBI در جریان بازرسی از اقامتگاه شخصی دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین این کشور 11 مجموعه از سندهای طبقه بندی شده که برخی از آنها فوق سری بودند را کشف کردند. وزارت عدلیه امریکا گفته که دونالد ترامپ با درخواست این وزارتخانه برای علنی شدن محتوای حکم بازرسی اقامتگاه شخصیش در فلوریدا مخالفت نکرده است. فهرست مدارک ضبط شده نشان می‌دهد که ماموران FBI 30 مورد سندها و مدرک‌های شامل 20 جعبه عکس‌های صحافی شده، یک یادداشت دستنویس و حکم عفو راجر استون، متحد و مشاور قدیمی ترامپ، لیست از اقلام کشف شده است. بر اساس قانون نگهداری سندهای محرمانه و فوق سری می تواند نقض قانون مربوط به نگهداری چنین مدارک باشد. انتشار این حکم بازرسی و فهرست اسناد 4 روز پس از بازرسی ویلای شخصی دونالد ترامپ توسط ماموران FBI انجام شده است. فوق سری بالاترین سطح طبقه بندی اسناد و مدارک در امریکا محسوب می شود و چنین اسناد به اطلاعات امنیت ملی کشور مربوط هستند. معمولاً چنین اسناد در مراکز ویژه دولتی نگهداری می‌شوند زیرا افشای آنها می‌تواند آسیب جدی به امنیت ملی وارد کند. تفتیش ویلای دونالد ترامپ واکنش‌های گسترده‌ای در داخل این کشور به همراه داشته است. جمهوری‌خواهان با انتقاد از این اقدام وزارت عدلیه و FBI را به سیاسی کاری در این زمینه متهم کردند. سلمان رشدی نویسنده معروف هندی تبار بریتانیایی و نویسنده کتاب آیات شیطانی روز گذشته در یک مراسم فرهنگی در نیویورک آمریکا هدف حمله قرار گرفته است. سلمان رشدی پیش از آغاز سخنرانیش در این مراسم از سوی یک فرد با چاقو هدف حمله قرار می‌گیرد. آقای رشدی از ناحیه گردن با ضرب چاقو آسیب دیده است و با چرخبال به یکی از بیمارستان‌های نزدیک محل سخنرانی منتقل شده است. هنوز از وضعیت جسمی سلمان رشدی اطلاع دقیق در دست نیست. مدیر برنامه‌های سلمان رشدی گفته که او احتمالاً یک چشم خود را از دست خواهد داد. سخنگوی او گفته که سلمان رشدی اعصاب بازو و همچنین شکم و کبدش به شدت آسیب دیده است. هرچند ابتدا هویت ضارب مشخص نشده بود، اما ساعت پس از این حمله پلیس نیویورک اعلام کرد که فرد حمله کننده هادی متر نام دارد که 24 سال دارد و اهل فرویو در ایالت نیوجرسی است. هنوز جزئیات در خصوص اصالت این فرد منتشر نشده است، اما فرد مهاجم از سوی پلیس بازداشت شده است. بیش از 30 سال پیش آیت الله روح الله خمینی رهبر پیشین جمهوری اسلامی ایران به خاطر نوشتن کتاب آیات شیطانی فتوای مرگ او را صادر کرده بود. و خبرگزاری تاس روسیه به نقل از یک مقام ارشد این کشور گزارش داده که روسیه به ایالات متحده هشدار داده که اگر روسیه به عنوان دولت حامی تروریسم معرفی شود روابط دیپلماتیک دو کشور به شدت آسیب خواهد دید و حتی ممکن قطع شود. رئیس بخش امریکای شمالی وزارت خارجه روسیه گفته است که اگر سنای ایالات متحده طرحی را برای منزوی کردن روسیه مطرح کند، واشنگتن از نقطه بی‌بازگشت رابطه بین دو کشور عبور خواهد کرد. دو سناتور امریکایی که تلاش می‌کنند لایحه‌ای را تصویب کنند که روسیه را به عنوان دولت حامی تروریسم معرفی کند، ماه گذشته از اوکراین بازدید کردند و با ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین درباره این لایحه گفتگو کردند.
لینزی گراهام سناتور جمهوری خواه در مصاحبه مشترک با ریچارد بلومنتال سناتور دموکرات به خبرگزاری رویترز گفته که این لایحه روسیه را در رده ایران، سوریه و کوریای شمالی قرار می‌دهد. و اینکه در دنیای ورزش رقابت‌های شنا در بازی‌های همبستگی کشورهای اسلامی امروز برای افغانستان آغاز شد. در نخستین رقابت حسین محمدی شناگر کشور در 50 متر هم ردیف با 3 شناگر دیگر رقابت کرد که در گروه خود دوم شد، اما در مجموع نتوانست راهی دور بعد رقابت‌ها شود. در سوی دیگر همزمان پرونده تیم ملی فوتبال زیر 19 سال کشور در رقابت‌های قهرمانی مرکز آسیا با تساوی بسته شد و اینکه تیم ملی کرکت کشور در سومین بازی بیساوره در برابر تیم ملی کرکت ایرلند به پیروزی رسید. رقابت‌های شنا در بازی‌های همبستگی کشورهای اسلامی امروز برای افغانستان آغاز شد. در نخستین رقابت حسین محمدی شناگر کشور در 50 متر همردیف با 3 شناگر دیگر رقابت کرد که در گروه خود دوم شد، اما در مجموع نتوانست راهی دور بعد رقابت‌ها شود. با توانستم در 50 متر برس ریکورد ما 1 ثانیه بیش کنم و 38 ثانیه زدم. دو نماینده شنای افغانستان در این بازی ها قرار است هر کدام در دو بخش وارد رقابت شوند. ما به این مسابقات دو نفر پلیر داریم و هر کدامشان در دو کورس اشتراک میکنند. در اولین بازی حسین جان محمدی بود، امروز که با 4 نفر اشتراک کردیم و تجد بازیکن کامبوجیا پیشی کنیم و امیدواریم که در مسابقات بعدی خود انشاءالله نتایج بهتری بگیرد. قرار است امین حمیدی دیگر شناگر کشور تا 2 روز دیگر برابر حریفانش وارد رقابت شود. پرونده تیم ملی فوتبال زیر 19 سال کشور در رقابت‌های قهرمانی مرکز آسیا با تساوی بسته شد. ملی پوشان فوتبال 19 سال کشور در آخرین دیدار خود در این رقابت‌ها در برابر تیم ملی 19 سال ازبکستان پا به زمین بازی گذاشت که سرانجام این دیدار با تساوی 1-1 به فرجام رسید. با این ترتیب تیم ملی فوتبال 19 سال کشور با انجام 4 بازی در این رقابت ها با 3 شکست و 1 تساوی در قعر جدول قرار گرفت. ها با حضور کشورهای ایران، قرقیزستان، ازبکستان و با میزبانی شهر دوشنبه را اندازی شده بود. تیم ملی کرکت کشور در سومین بازی 20 آوره بینالمللی در ملی کرکت ایرلند به پیروزی رسید. در این دیدار ابتدا ببرهای یابی در بخش توپزنی توانست در 20 آور و با از دست دادن 4 بازیکن 190 دوش را برای تیم حریف هدف قرار دهد، اما هدف داده شده را تیم ملی کرکت ایرلند نتوانست انجام دهد و این دیدار را با تفاوت 23 دوش واگذار کرد. وضعیت آب و هوا و نرخ اسعار. پایان مجموعه خبرها، وقتتان بخیر، خدا نگهدار.